روسیه مهلت ثبت محل اقامت رجیستراسیون را برای مهاجران تا 15 سپتامبر دراز کرد. ولادیمیر پوتین رئیس جمهوری روسیه دیروز قرار رقم 392 را در این رابطه امضا نمود. متن قرار در پایگاه اطلاعاتی سند و حجت‌های رسمی حکومت روسیه نشر شده است. همکارم عبدالله اشورov جزئیات آن را پیگیری داشت و حالا با ما در استودیو قرار دارد. عبدالله سلام و نخست بگو که این قرار برای مهاجران از جمله مهاجران کره تاجیک آیا یگان سبکی می‌دهد؟ سلام شهلا. بله، قرار نو علاوه به همون قرار روز 18 اپریل است که ولادیمیر پوتین رئیس جمهوری روسیه صادر کرده بود. طور قبلا اطلاع داده بودیم روسیه از 15 مارس تا 15 ایون سند ثبت اقامت، رجیستراسیون و پتنت را بکار کرده بود. اکنون با قرار نو مهلت ثبت نام یا سندهای بدوباش مهاجران در روسیه تا 15 سپتامبر امسال دراز کرده شد. اما مهاجرانی که حالا کار میکنند و یا در آینده صاحب کار میشوند بعد از 15 ایون از پرداخت پول پتنت آزاد نیستند و باید آن را پردازند. تنها امتیاز این است که مهاجرانی که صاحب کار نیستند با گرفتن پتنت نیاز ندارند یا وقت مهلت پتنتشان به پایان میرسد به گذشتن از مرز روسیه میتوانند آن را دراز کنند. پیشتر مهاجران وظیفه‌دار بودند در هر یک 3 ماه یک بار سرحد روسیه را بگذرند. عبدالله ببین، وقتی قرار نخست طور گفتی 18 اپریل صادر شده بود و مهلت رجیستراسیون دراز و از پرداخت پول پتنت آزاد کرد، باز هم مهاجران از مناطق گوناگون روسیه شکایت میکردند که ماموران در روسیه از آنها پول پتنت میخواهند. این بار چی؟ آیا ممکن است که این قرار را مقامات در منطقه نادیده بگیرند و باز هم مهاجران را اذیت بدهند؟ چون این حالت امکان دارد شهلا. طور حامیان حقوق در روسیه میگویند مقامات محلی کارمندان پلیس در روسیه از ناآگاهی مهاجران به پشتیبان بودن آنها سوء استفاده کرده در بعضی منطقه ها از آنها پول پتنت طلب کردند. حاضر هم امکان دارد که کارمندان پلیس این امتیاز مهاجران را پایمال کنند. حامیان حقوق به مهاجران توصیه می‌دهند که برای حفظ حقوق‌های خود پایفشاری کنند. اگر امکان دارند متن قرار پرزیدنت روسیه را در ورق چاپ کرده با خود بگیرند و هنگام گفتگو با پلیس آن را نشان دهند از حقوق خود دفاع کنند. ضمناً با پهنشوی و گسترش کرونا ویروس در روسیه قریب به مهلت 2 ماه کرانتین جاری شد. مهاجران تاجیک میگویند در این دوره بیکار و بی‌معاش مانده. اگر در گذشته نان آوری خانه در تاجیکستان بودند اکنون به دستنگر تبدیل شدند. برخی از صاحبکاران و گروه‌های خیرخواه در مسکو و دیگر شهرهای بزرگ روسیه به مهاجران درمانده بسته‌های خوراک خیر کردند. تشکر عبدالله برای صحبت. بنا به معلومات وزارت کارهای داخلی روسیه در این کشور بیش از 1,300,000 تاجیک رو زندگی میکنند. به این شمار دانشجویان، مهاجران مهنتی و آنهایی که دو شهروندی دارند داخل میباشند.